به نام خدا. سلام دوستان عزیز. علامت بعدی که در نقشه یاد میگیریم به شکل دایره تو خالی هست که تو گوشه تصویر میبینید. هر وقت این علامت رو در تصویر دیدید یعنی باید زنجیره ببافید که با گره آغازین شروع میشه. بیشتر برای که نقشه رو میخواین شروع کنیم با گره آغازینه، ولی خب بین نقشه ها مثلا بین دوتا باف یا فاصله یا زنجیر بخوان ببافین تو بافتم از این علامت زیاد استفاده میشه که به این صورته. گره آغازین رو که زدین، خب قلابو که همونجور داخل حلقه هست اینم حساب نمی کنین. خب برای شروع اولین زنجیره که میزنیم حساب میکنیم. قلاب دور نخ بپیچینا بیارینش بیرون از تو حلقه. به این صورت. ممنونم که تا انتها همراه من بودین. خداحافظ.